دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با یه قسمتی در خدمتتون هستیم و خیلی خوشحالیم که دوباره محمد رضا رو در کنار خودمون داریم. محمد رضا سلام. سلام عرض ادب. خیلی خوشحالم که دوباره تونستی بین این مشغله کاری و تابستونی پیش ما باشی. میخوایم در مورد قسمت نهم سایبر سکیوریتی با هم دیگه CSI سایبر با هم دیگه صحبت بکنیم و یکی از قسمتایی که برای من بسیار جذاب بود، همینطوری که الان با هم داشتیم صحبت میکردیم، بخشی که فکر میکنم برای تمامی افرادی که تو جامعه هستن به درد میخوره، چون داره یک فیچری اضافه میشه توی سطح جامعه به عنوان یک فیچر نرمالی که همه دیگه از این به بعد میبینن و میخوان باهاش استفاده بکنن. بحث شارژ کردن در محیط‌های عمومی، پاور شارژی که خیلی راحت در اختیار عموم قرار میدن. میخوای با هم دیگه شروع بکنیم بحثو تا اینکه وارد دیتیل فیلم بشیم. آره موافقم، من در خدمت هستم. We got another one. It's 4 and count. What the hell is going on up there? Hold on. Yes, I'm still here. FAA has confirmed Wi-Fi is down on 4 domestic flights, all Monument Air. Do they know why this is happening? They're still looking into it. All right, just spoke to Liftoff Wireless. They've been trying to restore in-flight internet access on the planes, but something is blocking them. I'm here. Go. We got a fifth. No, make it 6. Same as the others. All Monument Air. Looks like some type of coordinated attack. DHS is operating at national threat level yellow. It hasn't jumped to orange yet. آره، این داستان هم دوباره از یک کیاسی شروع میشه که توی فرودگاه این دفعه اتفاق میفته و چرا که نمیخوام یه مقدارم اسپویل داشته باشم، چون فکر میکنم با دانستن و ندونستن این برنامه ها همه باید حداقل یک دفعه این سریال رو ببینن، چون باید کامل اتفاقاتی که درونش میفته رو احساس بکنن، چون ممکنه برای خودشون هم پیش بیاد. محیط فرودگاه همون محیط فرودگاه، محیطی که شارژ میکنن دستگاهشون رو، چه کامپیوتر باشه چه موبایل، همون دستگاهه و اون مکانیزمی که برای حمله اتفاق میفته باز همون مکانیزمه. پس برای همین به نظر من اسپویلی وجود نداره، فقط یه مقدار میشه گفت هشدار و یک اخطاریه. فیلم از یک آشفتگی فرودگاه شروع میشه که تمامی پروازها دچار یک دگرگونی هستن، مسیرهاشون جابجا شده، بیخودی اطلاعاتشون داره جابجا میشه و همه این اتفاقات فقط و فقط از طریق یک باکس شارژینگی که توی فرودگاه هست داره رخ میده. اینو ما وسط ویدیو میفهمیم، ولی اتفاقی که افتاده اینه که توی اوایل برنامه شروع میکنن یک سری از افرادی که بهشون یک ظنی دارن و گرفتن. از قضا اون کسی هم که هکر ما هست در اون داستانا هست. شما یه چیزی فرستید؟ آره من بودم. اوکی. از قضا هکرم توی اون کسانی که توی بازجویی گرفتن هست، ولی خیلی راحت ولش میکنن که علت این که ولش میکنن هم با هم دیگه الان صحبت میکنیم که چرا و چگونه میشه که انقدر بهش سخت نمیگیرن و خیلی راحت مثل یک ماهی از دستشون لیز میخوره. خلاصه بگم محیط فرودگاه به یک جایی تبدیل میشه که مثل یک بازاره، کسی هیچ اصلا نمیدونه چی کار میکنه. پروازها کنسل شدن، مسیر پروازها عوض شده، اطلاعات مردم لو رفته و خیلی از افراد سیاسی که تو این پروازها هم هستن موقعیت شخصیشون، زندگی خصوصیشون در حالت آشفتگی و گسستگی هستش که تو اینترنت پخش بشه. همه اینا از اتفاقاتی رقم میخوره که بهت گفتم توی اون شارژره داره صورت میگیره و هر کسی که به اون دستگاه موبایلشو وصل میکنه این ویروس رو میگیره و دیگه کار تمومه. میخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم. قبلا هم شما اشاره کرده بود که توی فرودگاه از همین دستگاه تونسته بودی به خیلی از اطلاعات برسی و اگر میخواستی میتونستی که همچین بلایی رو خیلی زودتر توی ایران به وجود بیاری. ببین من الان این لینکی که برات فرستادم لینک fly.fa.gov هستش. این وبسایت اصلی هستش که حالا فکر کنم پروازهای فقط ایالات متحده رو داره کنترل میکنه و فیلم با این شروع میشه که نقشه اینجا رو نشون میده و یه عالمه پروازن که به هم ریختن. خب ما همونطور که میدونیم یکی از کریتیکال اینفراستراکچرامون یا زیرساخت‌های حیاتیمون طبیعتاً فرودگاه‌ها هستن و جای بسیار بسیار حساسیه واسه انجام حملات سایبری. خب اتفاقی که افتاده اینه که این تکنیکی که این هکرها ازش استفاده کردن به اسم جوس جکینگ معروفه
در واقع میان چیکار میکنن؟ میان یه دونه پاور بانک یا یه دونه شارژر رو، شما موقعی که کابل شارژر رو میزنی به گوشیت یا به مثلا گوشیت به پورت یو اس بی، کابل هایی که داره دیتا منتقل میکنه و کابلی که داره برق رو منتقل میکنه، اینا دوتا کابل جدا. این میاد از این آسیب پذیری استفاده میکنه و با استفاده از اون کابل دیتا حالا شروع میکنه روی اون گوشی مالویر گذاشتن یا انجام یه حمله سایبری. خب ما خیلی از جاها اتفاق میفته که حالا به دلیل اینکه از گوشیامون داریم استفاده میکنیم و حجم انرژی زیادی از اونها میکشیم، با سرعت زیادی ما شارژمون خالی میشه و احتیاج داریم که گوشیامون رو شارژ کنیم. و موقعی که این اتفاق میفته، یعنی خیلی وقتا تو احتیاج داری روزی بیش از یک بار گوشیت رو شارژ بکنی و این اتفاق باعث میشه تو به شارژر همیشه احتیاج داشته باشی. حالا توی این سناریو اینها اومده بودن چیکار کرده بودن؟ اومده بودن توی فرودگاه پیدا کرده بودن مکانی که این شارژرها هستش و آدم‌ها با این پابلیک شارژرها وصل میشن، رفته بودن اونجا یه دونه حمله جوز چکینگ انجام داده بودن. در واقع یک ابزار سخت افزاری مخرب گذاشته بودن اونجا. موقعی که تو کابل شارژ رو به گوشیت وصل می‌کردی، گوشیت آلوده میشد. خب شما این اتفاق احتمالا خیلی از جاها واسهتون بیفته، فرودگاه، رستوران، یا خیلی از جاهایی که مثلا من چند وقت پیش رفته بودم ایران مال، دیدم که آره مثلا یه سری باکسه که این باکس ها میادش و به تو پاور بانک میده. واقعیت هم خیلی ریسک داره، خیلی ریسک داره. ما یه عالمه با هم صحبت کردیم که آقا به پابلیک وای فای وصل نشید، ولی الان هم داری تو یه ارتباط کابلی پیدا میکنی یا ارتباط کانکتد کابلی پیدا میکنی با یه تجهیزی که این دفعه واقعا نمیتونی بهش تراست بکنی و نمیتونی بهش اعتماد و نمیدونی پشت اون کابل شارژه آیا واقعا فقط داره عملیات شارژ انجام میشه یا اینکه به دیتای تو دسترسی میگیره، به گوشیت دسترسی میگیره، میتونه یک بدافزار رو گوشیت نصب بکنه و یا عالم اتفاقات خطرناک بیفته. طبیعتا یکی از مواردی که میتونه کمک کنه اینه که اندپوینت سکیوریتی داشته باشیم روی گوشیمون، آنتی ویروس و اندپوینت سکیوریتی این سبکی داشته باشیم، ولی کن این نمیتونه 100% جلوی حمله رو بگیره و اگر حملهش حرفه‌ای باشه خب میتونه خیلی ریسک داشته باشه. دقیقاً هم همینطوره. بعد از اونجایی که شناخت داریم به سیستم خود امنیتی که حالا چه تو ایران باشه چه جاهای مختلف، قبل از اینکه بخوان یک فیچری در دست مردم قرار بدن، اول باید فکر امنیتش رو بکنن و ما چون میدونیم که همچین چیزی نیست، برای همین پیشنهاد میکنیم که مردم فعلا استفاده نکنن تا امتحانش رو پس کنه، اتفاقاتی که قراره توش بیفته. حالا امیدوارم برای کسی اتفاق نیفته، ولی به هر حال میدونیم که اون پیکر بندی درستی نیست. یعنی فقط خواستن یه ادایی در بیارن از اون جامعه مثلا جهان اول که بگن ما هم همچین چیزی رو داریم، ولی از پشت میبینن که همچین اون پیکر بندی آنچنان درست نیست. همینطور این سریال هم میبینیم متاسفانه دیدگاه مدیرا رو نشون میده که اولین برخوردش با نفراتی که توی سایبر کار میکنن اینه که چرا هواپیما رو گفتی بشینه، بذار پروازش رو بکنه. میگه آقا داره مسیرش عوض میشه، داره دیتاهای چرت و پرت میده، ممکنه 1000 تا اتفاق برای اون 200 تا مسافر بیفته. تو میگی که چرا پرواز نشوندی؟ یعنی اول اون بخش اقتصادی رو نگاه میکنی بعد امنیت جانی مردمو. وقتی که در سطح اول همچین تفکری باشه، خب میدونیم که مثلا مدیرای ما هم زیاد تمرکزی ندارن روی امنیت. ببین اینو باهات موافقم و شاید یکی از مثلا خوشبختی های ما، حتی خوشبختی که میتونم بگم یکی از نداری های ما این هستش که مثلا تو ایرلاین های داخلی حداقل تا اونجایی که من میدونم اینترنت توی پرواز ارائه نمیشه. خب و موقعی که اینترنت توی پرواز ارائه نمیشه، طبیعتا ما ریسکش رو هم نداریم که مثلا طرف با گوشی بیادش وای فای رو هک کنه و حالا آدم هایی که رو اون پرواز هستن رو بخواد مثلا حمله چیزی براشون انجام بده. ولی ما باید این ریسک رو داشته باشیم اگر که توی پرواز هم
داریم دوباره به یه پابلیک وای فای وصل میشیم که مربوط به یه ایرلاینه، اگر که اون هواپیما خوب از اون پابلیک وای فای پروتکت و محافظت نکرده باشه، خب میتونه خیلی ریسک برای ما داشته باشه. و حالا ریسکش از این وری هم هستش دیگه. حالا نمیدونم آدم‌ها دوست دارن یا نه. یه سایت، من اینو دوباره بذار اینجا بزنم بیارم، یه سایت به اسم سیتا، یه چیزه، یه کمپانیه که یه عالمه از این نتورک پرواز رو انجام میده. حالا دومینش هست sita.aero. این یه عالمه از این مسائل پروازی بین ایرلاین ها و اینها رو انجام میده و حالا اگه واسه آدما جذاب باشه، این یکی از مسائلی که توش هست و فکر کنم مثلا ایران یه زمانی روش تحریم بود، این بودش که مثلا لیست وزن بار هواپیما، فکر کنم میزان سوخت هواپیما یا تعداد اسم مسافرها نه ولی تعداد مسافرهای توی پرواز و اینها، روی این سیتا نتورک اگر سرچ بکنید روی این هستش. خب این خیلی خطرناکه. تو هواپیما داری اینترنت میدی و این اینترنت هم یه بخشیش با همین نتورک سیتا کار میکنه و از اون ور این نتورک سیتا یه عالمه عملیات‌ها و دیتاهای پروازی و ایرلاین و اینها روش هست. خدایی نکرده اگر این نتورک واسش خطری تهدیدش بکنه یا آسیبی داشته باشه، این دفعه جون آدماست. و قول تو اون سیاستمدار سنس نمیکنه که آقا یک حمله سایبری میتواند جون آدم‌ها را بگیرد. من یه دفعه حالا یه جایی داشتم با یه بنده خدایی صحبت میکردم در مورد بحث امنیت صنعتی، میگفت آقا مثلا یه دونه صد رو اگر که طرف هکش بکنه میتونه با تغییر وضعیت این دریچه ها باعث شه مثلا اون سده بشکنه و اگر اون سده بشکنه کل آدمای اون پشت میمیرن. یعنی اصلا شوخی نداره. حالا ما توی هواپیمایی که اتوپایلوتش الان انقدر قدرت داره که میگن که تو میتونی ریموت هواپیما رو منیج بکنی، یا اینکه اگر تو به جای اون خلبان برداری مثلا یه جای خالی باشه هیچ انسانی نباشه پشتش، طرف میتونه با اون اتوپایلوت مثلا از سورس آب بر تو دستینیشن بی هواپیما رو بشونه و اینها. اگر که این سیستم آسیب ببینه این دفعه فاجعهش وحشتناکه و اون آدم سیاستمدار واقعا سنس نمیکنه، درک نمیکنه که یه حمله سایبری چقدر میتونه عمیق باشه. دقیقا همینه. باز برمیگردیم به همون صحبت که یک قطعه کد میتونه از یک سری از بمب‌ها قوی‌تر باشه. یعنی اون اثر و افکتی که میتونه برای اون شهر، برای اون سده یا توی هواپیما برای 200-300 نفر از مسافرها بذاره، در آن واحد خیلی میتونه سنگین تر باشه تا اینکه بخواد کسی کار تروریستی انجام بده و اصلا هم کسی متوجه نشه که کی این آنورمالیه رو به وجود آورد. یه نکته‌ای بود محمد رضا توی این برنامه و فیلمه که داشتم می‌دیدم، این که اول به این اشاره بکنیم که هکر ما اینجا برخلاف اون چیزی که انتظار میرفت یه هکر نوجوونه. یعنی همون چیزی که اول برنامه گفتم، هکر ما اصلا معلوم نمیشه که یک دختر 10-15 حدوداً ساله هستش و میتونه همچین کاری رو انجام بده که سناتور، مردم و حتی یک گروه هکری رو درگیر بکنه. Once we're done with it, right now I want you to tell me everything that happened before your flight took off. My dad dropped me at the curb. I checked my bag, went through security, had a smoothie, bought it at Mango Mel's, and then I waited at the gate for my flight. نکته بعدی که توی فیلم بود این که طبق قانون مثل که زیر 16 سال از هر گونه حالا اون حکمی که باید بهش بدن توی فضای برای دعوای سایبری مسئوله، نباید بهش مثل حالت بحث اعدام و زندانه که باید حتما 18 سال بشه. این به نظرت یه باگ نیست؟ چون ما سن نداریم تو امنیت. هر کسی میتونه برای خودش یه هکر خیلی قابلی باشه. واقعیت اینه که میتوانند آدم ها تو سن پایین تبدیل به یک آدم های جانورانه خیلی شیطون هیجان انگیزی بشن، به یک هکرهای خیلی هیجان انگیز. ولی اتفاقی که میفته چیه؟ ما میدونیم که تو برای اینکه تبدیل بشی به یه اتکر واقعا قابل دفاع احتیاج به دانش‌های پایه داری.
نتورک خوب بدونی، سیستم عامل خوب بدونی، پروگرامینگ خوب بدونی. حالا این آدم ها میان تو فضای اینترنت و دسترسی نامحدود داری تو به ریسورس دانشی. من مثلا چند روز پیش سر یکی از کلاسام بود، یه جوونی اومده بودش، گفتم که مثلا تو دانشگاه چی خوندی؟ گفت من مثلا دانشگاه چیه؟ دانشگاه مزخرفه و اینا. گفتم خب ببین، من مثلا به خاطر اینکه این حمله رو برات توضیح بدم احتیاج داری تو بک‌گراند آکادمیک داشته باشی تا این حمله رو متوجه شی. گفت نه من دانشگاه نرفتم و اینها. بعد من مثلا این سایت مکتب خونه بالا خودمون رو بهش معرفی کردم. گفتم مثلا تو بری تو مکتب خونه، کورس های دانشگاه شریف به عنوان بهترین دانشگاه ایران هست و تو میری سر کلاس اون آدم میشینی و اون مطلب رو یاد میگیری و میای. خب ما موقعی که الان دسترسی به این حجم از دیتای ناب، واقعا من اسمشو میذارم، داریم به صورت خیلی رایگان و به صورت خیلی دم دستی، امکان رشد یک همچین انسانهایی به وجود بیاد. من دانشگاه که بودم یادمه، مثلا تو میخواستی بری سر کلاس شریف بشینی، تو باید کارت دانشجویی نشون میدادی، اجازه ورود از در رو میگرفتی. مثلا به استادای دکتر اجازه دارم من مثلا گوشه سر کلاس شما بشینم جی کمم در نیاد؟ بعد میگفت آره مثلا بیا بشین سر کلاس. الان ویدیو یک کلاس یه عالمه از اساتید هست، شما میری مثلا 20 صفحه میزنی جلو عقب میکنی، مثلا مطلبی چون اینجا رو اینجوری درس داد. خب طبیعتا موقعی که به این بذر ما، من اون دانش آموزی که سن پایین داره رو یه بذر میبینم، ولی به جای اینکه یه آب خالی برسه، آب با یه عالمه تقویتی میرسه، این خیلی سریع میتونه رشد بکنه و یه رشد فزاینده داشته باشه. حالا متاسفانه ما با توجه به اینکه تو ایران فیلترینگ داریم، شاید یه لایه واسه آدم ها سخت تر باشه، ولی تو دنیا اصلا این دیگه حل شده. یعنی طرف میره تو یوتیوب 24 ساعته میگرده دنبال مثلا یه ریسورس، از اون ورش هم خطرناکه، یعنی مثلا میگرده دنبال یه ریسورس که چطوری بمب من بسازم، چطوری مثلا 4 تا ماده رو با هم قاطی بکنم یا مثلا بمب هیجان انگیز خفن بسازم. از این برم میتونه حملات سایبری طراحی بکنه، میتونه دانشش رو افزایش بده و ما هیچ وقت نمیتونیم بگیم که این آدم به خاطر اینکه من این کیس رو دیدم، من جوونی رو الان باهاش سر کلاس هستم که ایشون اوتیسم داره و به شدت توی اتک آدم قویه، سن پایینی داره، اوتیسم داره، ولی به خاطر اینکه اوتیسم داره ضریب تمرکز خیلی جالبی داره و موقعی که مطلبی بهش میگی برو بخون، میره واقعا تا تهش رو در میاره میاد و به تو خروجی فوق العاده میده. یا من الان یکی از اساتید جاوای ایران شخصی هستش که واقعا شما موقعی که میبینیدش ایشون دست و پای خیلی سالمی نداره و فلج هستش، ولی کن واقعا توی دیولپمنت، معماری سیستم، اینها یه آدم فوق العاده است، یه آدم حرفه‌ایه. تو نمیتونی بگی آدمه به خاطر سنش نمیتونه اتکر بشه، نه سنش هم کم باشه بره بشینه یه تایمی بذاره مطالعه کنه میتونه اتکر باشه. به خاطر معلولیت جسمیش نمیتونه اتکر باشه. چرا؟ اگر که یکم شیطون باشه، یکمی پای کار باشه، چون که الان منابع زیاده و حتما این حمله رو میتونه طراحی بکنه و ساید افکت داشته باشه. هم منابع زیاده، هم انقدر سوشیال میدیاهای مختلف هست برای هر کشوری که برای خودشون دارن یه جوری میشه گفت افشاگری میکنن. ما تیک تاک رو داریم برای چینی‌ها، مثلا یوتیوب رو داریم برای آمریکایی‌ها. انقدر این تعداد بالا هست، هر کی به نوبه خودش هم داره توش فعالیت میکنه و دیگه. خب ما برای اینکه بخوام بحث رو یه جوری میشه گفت جمعش بکنم، به یک نکته اشاره میکنم که پلیس موقعی که داشت این اینوستیگیت رو انجام میداد به یک بنبستی میخوره و از اون فنایی که بلد بود استفاده میکنه برای اینکه بدونه و ثابت بکنه که این دختر بچه هکر ماست. و جالب اینه که قانون اینو بهش اجازه نمیده، میگه یعنی باید اون چیزی که هست رو برای من ثابت کنی و نشون بدی، نه اینکه بخوای بدی از توانایی خودت استفاده بکنی. این یه نکته بود که برای من خیلی جالب بود که اینطوری نیستش که تو اگر حتی هکر رو میشناسی بخوای از یه سری تریک‌ها استفاده بکنی که ثابت بکنی که اون هکره. یعنی باید حتما یه اتفاقی افتاده باشه که یک دیتایی داشته باشی که به این آقا یا این خانم وصلش بکنی. دوست داشتم در این رابطه هم نظرتو بگی که بعد بریم سراغ بخش آخر.
ببین در واقع اونها به خاطر اینکه اویدنس یا شواهد جرم رو به دست بیارن نمیتونن جرم انجام بدن. ولیکن اینجا مجبور شدش این بنده خدا برای اینکه بتونه این اویدنس رو به دست بیاره، این شواهد رو به دست بیاره، خب یه حمله غیرقانونی انجام بده، ولی نتوانستش اون حمله رو چیز بکنه، ارائه بده که بگه اوکی من اینطوری حمله کردم که به این شواهد دسترسی پیدا کرد. دقیقاً درسته. من تازه دقیقه 90 یادم افتاد دوربین میکروفونم جلوی دوربینه. بگذاریم یه نکته آخری هم ارور مال من و شما برنامه‌نویس سخت نکن. اصلا حواسم رفته بود به صحبت با بحث شیرینی که با تو داشتم، یادم رفت که اونم اونجاست. بریم سراغ نکته آخر که رئیس پلیس به یکی از کارمنداش میگه که بعضی روزا روز تو نیست و بهتر که بیخیال بشی. اینجا من یاده یه خاطری افتادم با هم دیگه که وسط کلاس فارنزیک بودیم با هم، وقت نهار شد و رفتیم نهار خوردیم، بیخیال فارنزیک شدیم. یادت میاد بعدش چی شد؟ بله. آخرین کوبیده‌ای که با هم زدیم دیگه رفت تا 45 روز بعدش که بخوام من رو پام وایسم. آره تو چی شدش اون روز؟ مریض شدی؟ آپاندیس هم ترکید. عمل کردی؟ آره آپاندیست. آره. آره یه دفعه یادم افتاد که بعضی روزا واقعا روز آدم نیست، حتی با یک ناهار هم میتونه کل داستان عوض بشه. خیلی برام هم جالب بود هم دردناک بود. بالاخره روزایی بود که با هم داشتیم و برای من الان خیلی خوشاینده تمامی اتفاقاتش. محمد رضا دست در نکنه از اینکه خیلی توی زمان فشردت وقت رو میذاری و میای اینجا از اطلاعاتت ما میتونیم استفاده بکنیم. خواهش میکنم. ببخشید که یکمی بی‌نظم شدم و من عذرخواهی میکنم. اصلا هر موقع که تو بتونی بیای با افتخار کامل کاملا ازت استقبال میکنیم. فرش قرمز برات پهن میکنیم که حتی 5 دقیقه هم بیای باعث افتخار منه. میتونیم از وجودت استفاده کنیم. ممنونم ازت. خیلی ممنونم از دوستانی که قربونت برم. خیلی ممنون از دوستانی که تا الان همراه ما بودن. اگر خوششون اومد از این ویدیو حتما لایک و سابسکرایب یادشون نره. منتظر قسمت‌های بعدی باشن. 4 تا قسمت دیگه جذاب مونده و اینکه با محمد رضا می‌خوایم سریال‌های دیگه، قسمت‌های دیگه، فیلم‌های دیگه هم با هم دیگه بررسی بکنیم. تا برنامه بعد مراقب خودتون باشین. خداحافظ. خسته نباشید.